سلام بچه‌ها، خوش اومدید به این ویدیو. من امیرعلی ام و توی این ویدیو میخوام یه محصول رو واسهتون آنباکس کنم که بیشتر به درد گیمرهای موبایل میخوره و اونم چیزی نیست جز یه گیره بازی که شما میتونید از این گیره توی بازیایی که اکثرا حالت بتل رویال و تیراندازی دارن مثل فورتنایت، کال آف دیوتی موبایل، پابجی موبایل و فری فایر رو از این مدل بازی‌ها استفاده کنید و سرعت و عملکردتون رو توی این بازی‌ها ارتقا بدید. اسم این محصول دسته بازی زیکا مدل پابجی تی 6 هست که الان عکسش رو روی دیجیکالا واسهتون میذارم رو صفحه و من اینو هفته پیش حدوداً 75 تومن خریدم، ولی امروز با توجه به اینکه هفته آذره و بلک فرایدی هست قیمتش توی دیجیکالا حدوداً 71000 تومنه که به نظر من خوبه. نسبت به کارایی که داره میتونه کارتون رو راه بندازه و باعث بشه که توی بازی سرعت و عملکردتون بهتر بشه. و وقتی که این محصول رو خریداری میکنید اول یه جعبه ساده هست و بازش هم که میکنید داخلش دو تا گیره هست که به این صورت هست و الان در میارم ببینید. گیره ها بدنه پلاستیکی شفاف دارن و کلا قسمت خود گیره و این پیچی که واسه تنظیم سایز گوشی هست فلزی هستن. به نظر من کیفیت ساختش هم خوبه، حالا آنچنان بد نیست و در کل محصول خوبیه. حالا میریم در ادامه ویدیو تخصصی تر بهش نگاه کنیم و روی بازی‌های فورتنایت و کال آف دیوتی هم تستش کنیم.
خب بچه‌ها میرسیم به پایان این ویدیو. مرسی از اینکه وقت گذاشتید و ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. اینکه خرید این گیر بازی رو حتما توی دیسکریپشن و کامنت ها میذارم، میتونید برید و مستقیم از طریق لینک از دیجیکالا خرید کنید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. بازم مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید و تا ویدیوهای بعد خدا نگهدار.